در دین زردشت ما یه درخت مقدس سرو داریم که نماد استقامت و استواری هستش. ما در شهر یزد چند تا سرو قدیمی داریم که قدیمی ترین درخت سرو مال ابرکوه یزده که 4500 سال قدمتش هستش و دومین موجود زنده روی زمین هستش. بعدش قدیمی ترین سرو میشه سرو 3500 ساله روستای چم و سرو سوم رو ما در مهریز میبینیم اینجا که قدمت 1800 تا 2000 سال را به این درخت خدمت دادن که حالا برای بازدیدش اومدیم پارک سرو مهریز. که زمانی که تو تخت جمشید شما تشریف ببرید میتونید نقش و نگارهای این درخت رو روی سنگ نگاره های تخت جمشید هم ببینید. توریست های مختلف وقتی تشریف میارن تو ذهن خودشون از این تنه درخت یه شکل‌های مختلفی میسازن. یکی شکل شیر رو میسازه، یکی شکل بدن انسان رو میسازه. میبینید روستای چم هستش که میخوایم وارد روستای چم بشیم. خدمت چند هزار ساله داره این روستا. روستا در زمان قدیم جمعیت خیلی زیادی در داخلش زندگی میکردن. خوشسالی‌های اخیر باعث شد که مردم به سمت شهر یزد بیان. پیرمرد پیرزن‌ها در داخل خود روستا موندن و در حال زندگی هستن. کشاورزیشون بیشتر انار بوده و روزهای جمعه و روزهای تعطیل جوونا برمیگردن به روستا برای سر زدن به پدر بزرگ مادر بزرگاشون و پیکنیک کردن. الان هلوش 5 خانوار بیشتر در داخل این روستا زندگی نمی کنن و در داخل روستا ما یه درخت سرو 3500 ساله را داریم که میخوایم برای بازدیدش تشریف ببریم. خیلی ممنون. از اینجا میخوایم وارد مدرسه قدیمی چم و آتشکده چم بشیم که مدرسهش دیگه استفاده نمیشه ولی آتشکده چم هنوز در حال استفاده کردن ازش هستن. و یه درخت قدیمی داریم اینجا که این درخت سرو 3500 ساله روستای چم هستش که به علت اینکه این درخت ارتفاع خیلی بلندی داره و بادهای شدیدی توی این منطقه میاد بدنه رو به وسیله کاب فیکسش کردن که این درخت از ما باز نشه. این قسمت ورودی مدرسه بوده و این طرف ورودی آتشکده خود چم بوده که آتشش برای مراسماتی که دارن زردشتی‌ها میان اینجا این آتش رو روشن میکنن و مراسماتشون رو در این آتشکده انجام میدن. این چیزی هم که این طرف میبینید آب انبار خود روستا هستش. محل ذخیره آب بوده که تو زمستون آب رو داخل این تانک ذخیره میکردن. در داخل این آب انبار ذخیره میکردن که زیر این سقف گنبدی شکل یه مخزنی بوده که آب تو زمستون در داخلش ذخیره میکردن برای تابستونشون. تابستونا مردم آب شربشون رو از داخل آب انبارها برداشت میکردن و ما روی آب انبارها بادگیر میساختیم. دلیل ساخت بادگیر روی آب انبار اینه که باد بیاد پایین،
آب ساکن نمونه که خراب بشه، موج بندازه باد در داخل آب که آب خراب نشه. یه دلیلش هم دلیل خنک کردن آب بوده. ما در داخل روستای چم همونجور که بهتون گفتیم یکی از محصولاتی که زمان قدیم داشتیم انار بوده. این هم باغات انار خود روستای چم هستش که برداشت انار در این روستا از شهریور ماه شروع میشه. برداشت کنیم که قنات حسن آباد یکی از بهترین قنات‌هاییه که از مهریز یزد عبور کرده که تمام مردم روستا همینجور که می‌بینید مثل پدر بزرگوارمون میان هنوز از این قنات آب برداشت میکنن. یکی از بهترین قنات‌هایی است و آب بسیار خوبی داره. بفرمایید. خب ببین این میله چاش بوده، زمان قدیم از اینجا آب برداشت میکردن، بعدش پله ها رو زدن که شد پای آب و این آب داره میره به سمت شهر یزد که از اینجا ما میتونیم آب برداشت بکنیم که یکی از بهترین قناتایی هستش که از این منطقه عبور میکنه و اکثر قنات‌ها توی زمستون آب داره ولی تابستون اکثر قنات‌های یزد خشک میشه، ولی این قنات چه تابستون چه زمستونش که بیاد اینجا آب داره این قنات. که این پدرمون هم از خونهش اومده با این دبه تا آب ببره برای خونهش، ما هم کمکش کردیم و این خدمت شما. من دستم میخورم من نگرفتم. بلا وسط پر کن. پر کن وسط تو. خود خوردی؟ دیگه من باخته چه خاصیت داره؟ این آب سبکترین آب، املاش خیلی کمه و آب طبیعیه دیگه، چون آب معدنی میخرید از بیرون پر از چیه؟ مواد نگهدارنده. بدون مواد نگهدارنده این آب رو بذارید یک جا 5 روز که بمونه چی میشه؟